شهری که شاید کمتر کسی اسمشو شنیده. شهری آروم، قدیمی و پر از حس زندگی. بیایید با هم کمی قدم بزنیم در بازار این شهر زیبا. اینجا ازنیکه، شهر ازنیک، شهری که تاریخ مثل یک پرده نازک روی همه چیزو کشیده. وقتی در بازار قدم میزنی انگار صدای سفالگرای قدیمی هنوز از میون کوچه ها به گوش میرسه. ازنیک رو به کاشیهاش میشناسن. این بازار پر از آرامش و حس خوبه. اینجا تمام این حجره ها یک قصه داره. بوی نون تازه، پیرمردهایی که با آرامش چای می نوشن. اینجا همه چیز ساده است و شاید همین سادگیه که تو رو آروم میکنه. شهری که عجله نداره. تو دوست داری تو این بازار بایستی و نفس بکشی و با قدم‌های آرومت در میون تاریخ و زندگی امروز حرکت کنی. این خانم با یک حوصله عجیبی نشسته و روی این بشقاب داره طراحی میکنه. خیلی کارش برام آرامش داشت. اینجا همون جاییه که ازنیک رو خاص میکنه. آدمایی که هنر رو نفس میکشن. وقتی در هر کدوم از این مغازه ها قدم میزنی از خود سفر قشنگتره. دیدن این که یه نفر با عشق داره چیزی میسازه. اینجا انگار به این مجسمه ها روح میدن. نمیدونم چرا، ولی خیلی آدم رو آروم میکنه ازنیک. اینجا زمان کند میشه، صداها ضعیف میشه و فقط هنر میمونه و آدمهایی که با عشق چیزی میسازن. قدم زدن در ازنیک یعنی دیدن زندگی. این دیوارهای آجری و سنگی که امروز آروم و خاموش اینجا ایستادن، روزگاری قلب تپنده یک امپراتوری بوده. دیوارهای تاریخی ازنیک بیش از 16 قرن قدمت دارن. ساخته شده در دوران روم شرقی و بعد هم قرنها شاهد آمد و رفت تمدنها و جنگها و صلحها بوده. این دیوارها هنوز مثل یک قاب دور تا دور شهر رو در آغوش گرفته. وقتی کنار این دیوارها قدم میزنی صدای زندگی امروز با سکوت 1000 ساله این سنگ ها ترکیب میشه و یه حس احترام عمیق نسبت به گذشته در دل آدم میشینه. این حصار بزرگ روزی برای محافظت از شهر ساخته شده و امروز زیبایی و اصالتشو با ما شریک شده. اسم این دیواره ها ازنیک سورلاره یا دیواره های دفاعی ازنیک.
و این غروب زیبای ازنیک کنار دریاچه. تو میمونی و صدای موج و سکوتی زیبا.